چجوری با یک برگ از زاموفیلیای بلک یک گیاه جدید داشته باشیم؟ امروز میخوام ساده ترین روش تکثیر زاموفیلیا بلک رو توی 8 مرحله ساده بهتون توضیح بدم. من بیشترین گیاهی که تکثیر کردم زاموفیلیا بوده، چون هی زاموفیلیای بدحال به دست من میرسیده، من احیاش میکردم، اون ساقه هایی که حالا ریزومش کلا از بین رفته بودم میومدم تکثیر میکردم. زاموفیلیا هم که قسمت دورریز نداره، هم برگش تکثیر میشه هم ساقش تکثیر میشه، به همون ریشه و ریزم و جوونه میده. و به خاطر همینه که قلق تکثیر این گیاه دیگه واقعا دستم اومده. تقریبا 90% قلمه هایی که میزنم قشنگ به پاجوشدهی میرسه، بزرگ میشه، مگر اینکه مثلا یه گیاهی درگیر بیماری باشه که اونم 50-50 ممکنه به هم ریشه و ریزم بده، ممکنه نده. حالا امروز یه زاموفیلیا بلک سالم و شاداب براتون آوردم که با همدیگه تکثیرش کنیم و بهتون قول میدم اگر این نکاتی که بهتون میگم و مو به مو رعایت کنین امکان نداره تکثیر ناموفقی داشته باشین. اول این با هم دیگه این گیاهو تکثیر کنیم، بعد از اون خیلی مهمه توضیحاتش در مورد اینکه چجوری باید قلمه ها رو نگه داریم بهتون میگم، در مورد زمان ریشه‌دهی انواع زاموفیلیا بهتون توضیح میدم و اینکه چجوری از این قلمه ها به راحتی پاجوش بگیرین. راستی ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنین، برای بقیه بفرستین، کانال رو سابسکرایب کنین که به من یه انرژی خیلی خوب میدین. خب اولین نکته تو تکثیر زاموفیلیا اینه که یه گیاه سالم پیدا کنیم. این گیاه کاملا سالمه و هیچ مشکلی نداره. اینی هم که نگاه میکنین ساقش این شکلی خوش شده، این طبیعیه. وقتی که دیدین یه دونه ساقه داره این اتفاق براش میفته هیچ کاری بهش نداشته باشین، این هنوز وصله. من فعلا کاریش ندارم تا اینکه خودش خوشه و بیفته. البته اگر زودتر اقدام میکردم و وقتی دیدم رنگ برگش تغییر کرده جداش میکردم میتونستم تکثیرش هم بکنم. دومین مرحله اینه که اون برگ یا ساقه‌ای که میخوایم ازش تکثیر رو انجام بدیم بالغ شده باشه. مثلا شما این برگا رو ببینین، این برگای کوچیک رو ببینین، اینا فایده ای ندارن، یا بهتون ریزم نمیدن یا اگر بدن خیلی خیلی ضعیفه. پس بهتره اون برگایی رو انتخاب کنین که قشنگ بالغ شدن و قویان. مثلا شما این گیاهو ببینین، برگای این گیاهو ببینین که چقدر پهنه، اینو ببینین، این خب قطعا ریزوم خیلی بهتری میده بهمون. مثلا اینا خیلی بهترن نسبت به این. اینم بهتون بگم این گیاه خیلی خیلی کوچیکی بوده که الان انقدر رشد کرده، ولی خب هر چقدر ساقه قوی تر باشه بهتره. حالا هم گیاهو میشه از طریق برگا تکثیر کرد هم از طریق ساقه ها، ولی خب چون اول ویدیو گفتم برگا، فعلا امروز فقط از طریق برگ تکثیر رو انجام میدیم. اما اگر از طریق ساقه این کار انجام بدین ریزومی که بهتون میده قوی تره، در نتیجه پاجوش بهتری میگیرین. اینجا هم اگر نگاه کنین گیاه 2 تا پاجوش زده، یکی اینه و یکی اینه، البته زیاد شاید مشخص نباشه. سومین مرحله اینه که از یه وسیله تیز و تمیز استفاده میکنیم. میتونین قارچ‌کش بزنین یا یه کمی الکل روش اسپری کنین. مرحله پنجم اینه که میایم این برگو قیچی میکنیم از قسمتی که به ساقه متصل شده، به همین آسونی. مرحله ششم خیلی مهمه، اینه که این قسمتی که بریده شده رو بذارین خوش بشه. حالا بستگی به برگ مثلا 10 دقیقه یه رو تو محیط بمونه اون قسمت بریدگی خوش میشه، اما ساقه شاید احتیاج داشته باشه که 2 ساعت 3 ساعت، اصلا بستگی به ضخامت ساقه، تا 1 روزم داخل محیط خونه بمونه. مثلا اینو نگاه کنین، این کاملا قسمت بریدگی پینه بسته. مرحله ششم انتخاب یه بستر کشت مناسبه. هم میتونین داخل پرلیت بذارین هم کوکوپیت و پرلیت، اما چون کوکوپیت شوری خیلی زیادی داره من به نظرم داخل پرلیت بذارین بهتره. پرلیت رو یه آب بزنین و شوریش تا حد خیلی زیادی کم میشه، اون گرد و خاکش از بین میره. مرحله هفتم گذاشتن این برگ زاموفیلیا داخل این پرلیته. این شکلی اگر فشار بدین این قسمتش آسیب میبینه، پس با یه وسیله بعد داخل اینو یه حفره ایجاد کنین. این شکلی انگار جای برگو دارین باز میکنین. این برگو میگیرین دستتون تا نصفه میذارین داخل پرلیت، بعدش این شکلی با پرلیت فیکسش میکنین.
هفتمین مرحله اینه که اینو میذارین یه جایی که نور خیلی خیلی ملایمی داشته باشه. مثلا یه جایی مثل پنجره شمالی، نور پنجره جنوبی شرقی براش خیلی زیاده. در نهایت مرحله آخر اونم اینه که هر موقع که سطح پرلیتو دست زدین این شکلی به دستتون نچسبید و رطوبتش کم شده بود، دوباره بهش آب بدین. همین. اینم 8 مرحله‌ای که اول ویدیو براتون توضیح دادم. فکر کنم این شکلی مرحله به مرحله‌اش کردم براتون انجام این کار آسون تر باشه و بهتون قول میدم اگر طبق همین مراحل برین جلو امکان نداره که تکثیر ناموفق داشته باشین. یه نکته هم بهتون بگم، حتما حواستون باشه گلدونی که انتخاب میکنین خیلی کوچیک باشه، کوچیکترین سایزی که دارین. مثلا دیگه از این بزرگتر نباشه، چون هر چقدر که گلدون بزرگتر باشه اون ریشه دهی دیرتره و ممکنه بهتون دیرتر پاجوش بده. یه نکته دیگه هم که میدونم براتون سوال پیش میاد اینه که انتهای گلدون سوراخ داشته باشه یا نه برای پرلیت. هیچ فرقی نداره، ولی اگر میترسین که قلمه بپوسه که این اتفاق نمیافته میتونین 2-3 تا سوراخ انتهای گلدون بزنین. حالا بریم سراغ زمان ریشه دهی. قیمت زاموفیلیا رو دیدین که چقدر گرونه. زاموفیلیای سبز از همه ارزون‌تره، زاموفیلیای بلک گرون‌تره، زاموفیلیای ابلق از این دوتا گرون‌تره، زاموفیلیای شرابی هم که دیگه نگم از همشون گرون‌تره. به نظرتون این اختلاف قیمت برای چیه؟ اینا برمیگرده به زمان تکثیرشون. هر چقدر زمان تکثیر کمتر باشه قیمت زاموفیلیا هم کمتر میشه. زمان ریشه دهی زاموفیلیای بلک از 2 ماه تا 5 ماهه. پس این صبر رو داشته باشین که یه مدت زمان زیادی طول میکشه تا این گیاه به همون ریشه بده. البته بستگی به محیطش هم داره. مثلا ممکنه شما از هورمون استفاده کنین، یه محیط خیلی خوب داشته باشین، رطوبت خوب داشته باشین، گیاه زودتر بهتون ریشه، ریزوم و پاجوش بده. حالا برسیم به نکته بعدی. نکته بعدی اینه که حالا که فهمیدیم گیاهمون ریشه دار شده چیکارش کنیم؟ اول اینکه از کجا متوجه بشیم که گیاه بهمون ریشه داده و داره یه اتفاقاتی میفته. این شکلی که یه کمی برگ رو بالا پایین کنیم. الان میبینید چقدر زود بالا پایین میشه. این یعنی که هیچ ریشه و ریزومی نداره. اما وقتی که دست زدیم و دیدین که راحت بالا نمیاد، این یعنی این که داره یه اتفاقاتی میفته، یا مثلا گیاه داره ریشه میزنه، یا داره جوونی میزنه، یا مثلا داره ریزوم میده. پس این نشونه خیلی خوبیه. حالا توی این شرایط من خودم میام برای گیاه کوددهی انجام میدم تا ببینم که یه کمی ریشه و ریزوم زده، یا میام از کود فسفر یا بیورادیکانت براش استفاده میکنم. 1-2 دور که از این کوده استفاده بشه کمک میکنه که ریشه و ریزوم قوی تر بشه و بعد از اون میشه منتقلش کرد به خاک اصلی. حالا انتخاب خاک خیلی مهمه. اگر از خاک بی‌کیفیت استفاده کنین، خاک برگ، خاک بسته‌بندی، خاکی که دیر خوش میشه، اگر از این خاک ها استفاده کنین، وقتی که گیاه رو بذارین داخل اون خاک خیلی خیلی بعیده که بهتون پاجوش بده، چون اصلا خاک مناسبی براش انتخاب نکردین. پس حواستون به ترکیب خاک باشه. بعض وقتا هم هست یه ترکیب خاک خوب دارین براش استفاده میکنین، همون ترکیب همیشگی بهتون میگم، ترکیب کوکوپیت، پرلیت، پیتماس، ورمیکولیت، لیکاپون، خاک زغال، کوکوچیپس، یه همچین ترکیب خاکی میتونه براش مناسب باشه، به شرط اینکه EC و pHش تنظیم شده باشه. اگر اون خاک شیمی درستی نداشته باشه و شوری زیادی داشته باشه، وقتی گیاهو داخلش منتقل میکنین ممکنه بازم بهتون پاجوش نده، یا پاجوشی که بهتون میده خیلی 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 کوچیک باشه. بیاین براتون یه مثال بزنم. شما این دوتا گلدون رو ببینین، جفتشون رو تقریبا با همدیگه تکثیر کردم، زیاد فرقی نداشتن. جفتشون رو وقتی به خاک منتقل کردم، این یکی رو ببینین چه پاجوش خیلی خوبی داده، ولی اون یکی نه، پاجوشش خیلی ضعیفه و با همدیگه قابل مقایسه نیستن. علتشون به نظرتون چیه؟ علتش فقط خاکه. این یکی EC و pHش کاملا تنظیم بوده، اما اون یکی نه، خیلی عادی تمام این اجزا با همدیگه ترکیب شده، گیاه پاجوش هم داده ولی پاجوش خیلی ضعیف تره. اینه فرق خاک با کیفیت و بی کیفیت. بعد از اینم که به خاک خوب منتقلش کردین، حواستون باشه گلدون کوچیک باشه دیگه. بعد از اون طبق برنامه کوددهی شروع کنیم به کوددهی.
این شکلی گیاه هم پاجوش میده، هم خودش سرحال میشه. فقط یه نکته بهتون بگم، ممکنه که برگش توی حالا جابجایی یا هر چیزی به مرور از بین بره. اصلا نگران نباشین، مهم اون ریزومیه که بهتون داده. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین. اگر رفتین زاموفیلیا تکثیر کردین و موفق بودین، بیاین بهم بگین که منم خیلی خوشحال میشم. من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین، پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیو بعدی، فعلا خدافظ.